سلام شاگردای عزیز، من فرهاد وزیری هستم و استاد کامپیوتر شما. مضمون کامپیوتر را تدریس میکنیم برای صنف پنجم. خدا کنه که از ویروس کرونا در امان باشید. طبق لایحه وزارت صحت عامه حفظ الصحه خود را مراعات کنید و متوجه صحت خود باشید. خب میپردازیم به درس امروزی خود. بسم الله الرحمن الرحیم. عنوان درس ما Versatile Computer. Versatile Computer. A computer is an electronic machine that helps us to store and process the data at a very high speed with accuracy. It works on the principle of IPO cycle. It works on the principle of IPO cycle. IPO, input processing output, which means it receives data inputs, act upon it processing, and produce information result output according to the given instruction programs. It can also store the result. Feature of a computer. The following features make a computer very useful to us. Number 1. Speed. A computer can carry out instructions at a very high speed. The calculation can take hours to be done by us, can be performed by a computer only in a few seconds. Number 2. Accuracy. The degree of accuracy of a computer is very high. It gives accurate result if the data entered into it and the given instructions are correct. The errors are due to incorrect data or instructions. ریدینگ درس امروزی ما شماست. من با معنا و تشریح درس امروزی خود. Versatile Computer. کامپیوتر همکاره. کامپیوتر همکاره. چپتر اول ما، عنوان چپتر ما Versatile Computer. کامپیوتر همکاره. A computer is an electronic machine. کامپیوتر یک وسیله برقی است. الکترونیک به معنای برقی. That help us to store and process data at very high speed with accuracy. That help us که همراه ما کمک میکنه to store که ذخیره کنه and process data و پروسس کنن معلومات را at very high speed بسیار با سرعت بالا with accuracy بسیار با دقت. It works on the principle of IPO cycle. ای با کار میکنه با قوانین IPO cycle یا سایکل دورانی IPO. IPO به چی معنی؟ سایکل دورانی IPO یعنی به چی معنی؟ Input Processing Output.
input processing output یعنی دیتا از پیش ما در اینپوت میگیرن، او را پروسس میکنه و بعدا برای ما آوتپوت یا نتیجه را نشان میده. ما میگیم تمام هدایات، تمام معلومات که از طرف ما از طریق کیبورد یا ماوس یا دیگه وسایل اینپوت به کامپیوتر داخل میشه و اینپوت است و معلوماتی که از طرف ما با کامپیوتر داده میشه و اینپوت است. بعد از او را چی میکنه؟ پروسس میکنه و بعدا برای ما نتیجه را نشان میدن. which means it receive data input. ای به این معنی است که دیتا ما را از پیش ما میگیره به شکل اینپوت، مثل که گفتیم act upon it processing و بعدا ای بالایشان چی میکنن؟ عملیه پروسسینگ اجرا میکنن و ای را چی میکنن؟ پروسس میکنن and produce information and result output و بعدا برای ما معلومات را چی میکنن یا نتیجه را میتا که او به نام چی یاد میشه؟ آوتپوت یاد میشه. کدام نتیجه که ما از کامپیوتر میگیریم او آوتپوت است و سوالی که یا معلوماتی که ما با کامپیوتر داخل میکنیم او اینپوت است. according to the given instruction programs مطابق هدایات داده شده و همچنان پروگرام ها. it can also store the result و همچنان این میتونن که نتیجه را ذخیره بسازه یا در خود ثبت کنن. مهم features of a computer. عنوان دوم features of a computer چی مانا؟ ویژگی های کامپیوتر. کامپیوتر چی ویژگی دارن؟ با کدام ویژگی ها ما کامپیوتر را انتخاب میکنیم که استفاده کنیم؟ مهم the following features make a computer very useful to us. این ویژگی های پایین که ذکر گردیده برای ما کامپیوتر را بسیار مورد استفاده نشان میده. نمبر 1 speed. speed به معنی سرعت. speed به معنی سرعت یعنی کامپیوتر سرعت بالا داره. میخوانیم در درس a computer can carry out instruction at very high speed. A computer can carry out instruction at a very high speed. کامپیوتر تمام هدایات مان را بسیار با سرعت بالا پیش میبرند. The calculation that take hours to be done by us can be performed by a computer only in a few seconds. The calculation that take hours to be done by us can be performed by a computer only in a few seconds. تمام حسابات ما که از پیش ما ساعتها وقت میگیره که اجرا شود توسط کامپیوتر در چند سکند اجرا میشه. این یک ویژگی خاص کامپیوتر است. ما که کار میکنیم ساعتها یک کار از پیش ما طول میکشه. کتابچه میگیریم و او را حساب اما در کامپیوتر بسیار با سادگی در چند سکند ما میتونیم حسابات خود را ترتیب کنیم. ویژگی دوم کامپیوتر امرای خود نوت هم اگر میگیرین بگیرین اکوریسی. اکوریسی به معنی اطمینان، دقت. کامپیوتر که هستن کاری که اجرا میکنن بسیار با دقت
بسیار باهوش، بسیار با فکر. وقتی که ما غلطی نکنیم کامپیوتر هرگز غلطی نمیکنه. The degree of accuracy of a computer is very high. The degree of accuracy of a computer is very high. درجه دقت کامپیوتر که است بسیار بالاست. It gives a correct result if the data entered into it. برای ما دقیق درست نتیجه را نشان میده وقتی که ما معلومات در ای داخل کنیم. And the given instruction are correct. و اینجا متوجه باشین شاگردای عزیز. It gives a correct result if the data entered into it and the given instruction are correct. برای ما نتیجه درست ارائه میکنن وقتی که ما دیتا را داخل کامپیوتر بسازیم، به شرطی که دیتا یا هدایات ما صحیح باشه. The error are due to incorrect data or instruction. وقتی که ما معلومات یا هدایات غلط در کامپیوتر داخل کنیم برای ما ایرر میته. ایرر یعنی غلطی میته که در اینجا شما غلطی کردین. شما نمیتونین که مثلا به این شکل نتیجه خود را به دست بیارین یا بگیرین. حتی در پروگرامینگ برای ما امو ختم نشان میته، امو جمله را نشان میته که شما در این قسمت غلطی دارین، ای را اصلاح بسازین تا که عملیه اجرا شود. و کامپیوتر که است نظر به هدایت درست کار میکنه. اگر در هدایات ما، در معلومات ما که به او داخل میکنیم مشکل باشه، غلطی باشه، کامپیوتر برای ما ایرر میته، یعنی غلطی میته، برای ما مسیج میته که شما در اینجا غلطی کردین. خب شاگردای عزیز، درس امروزی ما در بخش تئوری همین اندازه است و شما میتونین که سوال، انتقاد و پیشنهادتان امروز ما مطرح بسازین. کتاب ما است پیش از شروع درس باید میگفتیم کویک استارت که در تمام مکاتب خصوصی تدریس میشن و شما میتونین که کتاب ها را از اداره مربوطه بگیرین پیش از شروع درس. میم در بخش پرکتیکل یا عملی. بخش عملی ما در ویندوز است و استپ بای استپ انشالله پیش میریم. برنامه ورد، اکسل و مطابق پلان درسی سالانه 1399. میم اول که است ما داریم پاپ اپ مینو. رایت کلیک میکنیم، همین مینویی که باز میشن به نام پاپ اپ مینو یاد میشن. این مینو که شما میبینین به نام چی یاد میشن؟ پاپ اپ مینو یاد میشن. عنوان اول ما در این مینو که هستن پاور یعنی از اینجا ما میتونیم که کامپیوتر خود را گل کنیم، کامپیوتر خود را لاک کنیم و همچنان کامپیوتر خود در سلیپ مود ببریم و یا همچنان کامپیوتر خود را چی کنیم؟ ساین اوت بسازیم. و همچنان ما میتونیم از اینجا کامپیوتر خود را ریستارت کنیم. این اپشن ها در زیادتر ویندوز ها نمی باشند. در ویندوز 10 ای خوبی موجود هستند که ای اپشن در پاپ اپ مینو همچنان وجود دارند. و اپشن دومی ما شما که هستند ویو توسط این اپشن ما میتونیم که آیکن های خود را خرد، کوچک و متوسط نشان بدیم. تمام آیکن هایی که در روی دسکتاپ ما موجود است، این آیکن ها ایرا ما میتونیم خرد و بزرگ و کوچک نشان بدیم. مثلا من ویو اول اپشن چی است؟ لارج آیکنز.
آیکن های ما را بزرگ نشان بده. کلیک میکنم اینجا، آیکن ها بزرگ شد یا نشد. پس میم در پاپ اپ منو ویو و همچنان میدیم آیکن های ما متوسط باشه به این شکل. و اگر نه پس میم در می اپشن در ویو آیکن های ما را کوچک نشان بده به این شکل. مربوطی اپشن ویو ما چند اپشن دیگه در پایین داریم. اتو ارنج آیکن های ما را وقتی که این اپشن فعال باشه آیکن های ما اتومات ایچی میشه ارنج میشه به این شکل. ایرا ما کش میکنیم پس ارنج میشه جای دیگه نمیره. پس ما میرم در ویو و این اپشن غیر فعال میکنم. حالی میبینیم میرم در اپشن بعدی الاین آیکن تو گرید آیکن ها را مطابق گرید نشان بده. ایرا سورت میسازم. سورت هم انشالله میخوانیم که چی کار میکنن. میم پس در ویو و همچنان شو دسکتاپ آیکن اینجا کلیک میکنیم. فعلا آیکن های ما در دسکتاپ نیست، گم میشه. پس میم در ویو آیکن های ما را نشان بده. این بود استفاده اپشن ویو در پاپ اپ منو. میم رایت کلیک پاپ اپ منو باز میشه. اپشن دوم سورت تنظیم و ترتیب. میم آیکن های ما را با نیم یا با اسم ترتیب بساز به این شکل. آیکن های ما را چی میکنن؟ ترتیب میسازن. میم در سورت نظر به وزن سایزی را تنظیم بساز. نظر به سایزی را جور کو ایرا سورت بساز بیش. و همچنان میم در ویو در سورت آیتم تایپ نوی آیتم باید با منوی آیتم زیادتر جاها که هستن ما در دسکتاپ ها میبینیم. نوی آیتم که هست اول مای کامپیوتر است، باز نتورک است، باز ریسایل تلبیند است و همچنان داکومنت و کنترل پنل و دیگه آیکن ها. میم در سورت دیتا مودیفاید به این شکل. خوب ما باید از کدام اپشن استفاده کنیم؟ نظر به سایز باید برای ما چی باشن؟ آیکن های ما چی باشن؟ ترتیب باشن. نظر به اسم. خوب شاگرد عزیز، درس امروزی ما به پایان رسید. امید که درس امروزی را گرفته باشید. اگر کدام سوال، انتقاد، پیشنهاد